الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. و سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. براتون آرزوی وقت بسیار خوبی رو میکنم و اینکه بتونیم در این برنامه هم جدیدی رو به آموزه های شما اضافه کنیم و تغییری رو در زندگی شما بتونیم ایجاد کنیم که بهتر زندگی کردن رو در سایه دین یاد بگیریم. موضوعی که امروز میخوایم با اون مهمان خونه های شما باشیم و موضوع رو با شما در میان بذاریم، موضوعی است که فکر میکنم که تک تک ماها به نوعی با اون در ارتباط بودیم، کم یا زیاد، و هستیم. پیش اومده حتما برای شما گاهن به چیزی یا به کسی یا به جایی چنان تعلق دارید که فکر میکنید بدون اونها نمیشه زندگی کرد یا به سختی میشه زندگی کرد. آیا پیش اومده تا حالا به کسی چنان وابسته و دلبسته باشید که دوری از اون براتون بسیار عذاب‌آور و دردناک باشه؟ امروزها در میان فرهنگ عامه و در میان جوانان مخصوصاً مسئله‌ای که به اسم عشق مطرح می شود یا به هر نام دیگری مطرح می شود چنان افراد رو در تحت تأثیر خودش قرار داده و در زیر فشار قرار میده که بسیار جانکاه است و در بعضی از افراد چنان شدید هست این وابستگی و این دلبستگی، اگر بگم، که منتهی به خودکشی می شود. بس امروز ما در مورد دلبستگی و وابستگی هست، اینکه مفهوم اینها چی هست، تفاوتشون با هم دیگه کدومه و انواع خوب و بد اون کدومه، تا کجاها ما میتونیم دلبسته کسی، چیزی و جایی بشیم یا وابسته کسی و چیزی و جایی بشیم. اصلا آیا وابستگی یک صفت مذموم هست یا یک صفت ممدوح هست؟ و همچنین دلبستگی مادران به فرزندانشون و برعکس، و نوع تربیتی که ما بچه هامون رو به خودمون وابسته میکنیم، آیا یک تربیت مهم و مفید یا یک تربیت مضر است؟ همه این مسائل و مسائل دیگری رو هم در این برنامه خواهید دید. مهمان گرامی برنامه جناب دکتر سید مهدی موسوی هستند. عرض سلام دارم خدمتتون. من عرض سلام دارم خدمت از اینکه قبول زحمت فرمودید بسیار متشکرم. ابتداء با بینندگان سلام علیکی بفرمایید تا مبحثمون رو شروع کنیم. من عرض سلام دارم خدمت همه بینندگان عزیز. این برنامه رو پیرامون بحث وابستگی و دلبستگی که همونطور که استاد زهراوی بهش اشاره کردن بسیار بحث اساسی هست در دوام و پیوند و انسجام روابط انسان‌ها با دیگران، چه در بعد خانواده و هر نوع ارتباط یک انسان با یک انسان دیگه میتونه برقرار بکنه. بحث وابستگی و دلبستگی تأثیر مهمی بر پایداری و سلامت، به تعبیر دیگر سلامت روان انسان‌ها داره. بله، بسیار بسیار مهم. واقعا موضوع مهمی هست از اون جهت که امروز ما خیلی چیزا رو میبینیم، خیلی از رفتارها رو میبینیم، خیلی از حتی اعمال رو میبینیم که نتیجه یک وابستگی هست. شما از بحث اعتیاد نگاه کنیم، یک نوع وابستگی هست. از بحث اینکه حتی وابسته بودن به جایی، به یک مکانی باعث میشه که انسانی با وجود اینکه میدونه در اونجا ضرر میکنه، در اونجا داره رشد نمیکنه، اما چون وابسته است بهش نمیتونه اونجا رو ترک کنه. و همین هست سر اینکه پیامبر اکرم علیه السلام چقدر اهمیت دادن به هجرت و هجرت کردن چقدر در دین مهمه و اینکه هجرت همچنان باقی هست. اینکه انسان بتونه چیزایی رو که بهش تعلق داشته، بهش وابستگی داشته یا دلبستگی داشته رو بتونه ترک کنه. حتی در جایی هم که خداوند در قرآن کریم میفرماید لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. این مما تحبون چیزی که انسان بهش دلبسته هست و اون رو دوست داره. میگه انسان به بر نمیرسه و بر هم که معنی کلمه است که یعنی جامعه همه خیرات. خب من زیاد صحبت نمی‌کنم، نوبت نمیدم به کارشناس. من ابتدا این رو عرض کنم بینندگانم بدونن جناب دکتر موسوی دکترای روانشناسی رو دارند و همچنین متخصص در علوم شریعت هستند و باز هم شخصیتی هستند که در رسانه حضور پیدا کردن و حضور دارند و شماها فکر کنم با ایشون، با چهره ایشون آشنا هستید و صحبت‌هایشون رو در مواضع مختلف
شنیدید و دیدید. این مقدمه رو عرض کردم که بینندگان بدونن که تخصص شما در اصل یک تخصص خاص این موضوع هست. تنها بعد دینی نیست که ما داریم بحث میکنیم، بلکه بعد علمی روانشناسی هست و روانشناختی است. قبل هم ما عادت داریم همیشه با مفهوم شروع میکنیم. اصلا دلبستگی یعنی چی و وابستگی چی؟ خب همطور که گفتید هر بحثی رو با تعریف مفاهیم شروع میشه، اما من میخوام یک مقدار به بحث مقدمه‌ای تر بپردازم، چرا که بحث شما ابتدای صحبتتون رو با بحث وابستگی و احساس تعلق و مفاهیمی از قرآن و سنت رسول اکرم بیان کردید. اساساً درسته که علمی الان وجود داره تحت عنوان روانشناسی که در این علم به بررسی روابط انسانی، رفتارهای انسانی، هیجانات انسانی، عواطف و احساسات انسان‌ها میپردازه. اما جالب اینه که بدونید که موضوع علم روانشناسی با موضوع دین یکی هست. موضوع روانشناسی انسان و روابط انسانیه. در دین هم به نحوی موضوعش انسان و روابط است. غایت و هدف روانشناسی رسیدن به سعادت و سلامت در دنیا و آخرت هست. دقیقاً در دین هم بحث سعادت و سلامت انسان در دین و دنیا و آخرتش هست. در روانشناسی بحث سلامت در دنیا و خوشبختی انسان ها هست. این دو علم به نحوی در موضوع و در هدف با هم یکی شده. در نتیجه وقتی که در یک دو علم موضوع و هدف و غایت یکی هست، با همدیگه هم پوشی دارن. یعنی خیلی از مفاهیم و خیلی از مواردی که در روانشناسی هست منطبق اون رو میتونیم در دین پیدا بکنیم. و از طرف دیگر هم وقتی که دین برنامه‌ای رو داره برای انسان، خانواده، روابط اجتماعی، به طریق اولا در علوم دیگری هم که با مبنای کوشش و خطا و علوم تجربی هست به همچین سوالاتی و یک برنامه‌ای رو برای انسان‌ها ارائه کردن. در واقع میشه گفت که همه علوم تفاوتی نمی‌کنه. همه علوم مادامی که در خدمت انسانیت باشه و سعادت و خوشبختی انسان رو در دنیا و در آخرتش یا در عقباش، حالا بعضی فقط در دنیا کارگر است، ولی من فکر میکنم علم روانشناسی اگر درست استعمال بشه تأثیر، وقتی که روان آدم سالم باشه در این دنیا حتما برای آخرتش هم تأثیر گذار هست. اون کسی که ما در دین بحث قلب سالم رو میکنیم، قلب سالم رو روانشناسان دارن روی همین دارن باید کار بکنن. حالا بعضی از روانشناسا اصول دیگری رو نوشته اند و به وجود آوردن در علم روانشناسی، شاید در تضاد با شریعت باشد، اون یه چیز دیگری است. اما همه علوم اسلامی هستند تا زمانی که در جهت خوشبختی انسان هستند. اسلام چیزی نداره که جدا باشه، یا دین اصلا نباید در تضاد با علومی باشه که برای خوشبختی انسان. ولی فکر می‌کنم اینجا جاش باشه پیرامون مطلبی شما گفتید این رو من بیان بکنم که روانشناسی در این 200 سال گذشته که حیات پیدا کرده از فلسفه جدا شد، برای انسان رو در 3 حیطه معرفی می‌کرد. میگفت انسان بایو سایکوسوشیال، یعنی زیستی، اجتماعی و روانی. 3 بعد رو برای انسان معین می‌کرد. جالب براتون که از سال 2004 روانشناس‌ها در مطالعات، در بررسی‌ها دیدن این یک بعد اینجا جا مونده. چرا که یک فرد از نظر زیستی سلامت هست، از نظر سوشیال و اجتماعی در سلامت اجتماعی هست، از نظر روانی در سلامت هست، ولی احساس خوشبختی و سعادت نمی‌کنه. در سال 2004 در یونسکو تعریفی رو که روانشناسی اعلان میکرد رو تغییر دادن، تحت عنوان که انسان 4 بعد داره. بحث زیستیش هست، سوشیال اجتماعیش هست، روانیش هست و اسپریچوال و معنویت. و پس ما نمیتوانیم انسان رو، حالا بحث ما که بحث دلبستگی، بحث معنویت و والتر اولین کسی بود که مطرح کرد. فرانکل، والتر، کسانی متعدد در مورد این صحبت کردن، اما به طور قطعی به عنوان یک تکست و به عنوان یک، چرا که در مبنای اون باید تئوری های روانشناسی، درمان های روانشناسی، نظریه رشدی و تحولی روانشناسی دیگه و صورت بگیره بر 4 بعد. خب بر عرضم به خدمتتون این 4 بعد قرار گرفته. اما بحث نگاه کنید، بحث وابستگی و دلبستگی یکی از مهمترین چالش های بشریت در ارتباط با دیگری، با اماکن، با محل کار، با اشیا، حتی با خدا، با پروردگارش، با محیط زیستش.
بحث چالش برانگیزی برای هر انسانی هست. خب پس بحث معنوی و دینی و جنبه دینی و معنوی رو هم ما باید در بحث وابستگی و تعلق و دلبستگی و وابستگی ما مد نظر قرار بدیم. اما وارد سوال شما میشم، عذرخواهی میکنم به خاطر مقدمه. بحث وابستگی و دلبستگی به طور خیلی تعریف که معمولا روانشناسا از اون ارائه میکنن مبناش بر 4 شاید مفهوم واقع شده. مفهوم اول این هستش که وقتی که 2 نفر یک فردی با خانواده، با دوست، با هر فرد دیگری که احساس تعلق داره و در این احساس تعلق احساس آرامش و شعف، احساس آرامش یعنی ریلکس هست، آروم هست، شعف یعنی احساس خودشکوفایی، رشد رو در خودش احساس میکنه وقتی که در یک ارتباط با یک فرد دیگری این درش احساس بشه. و جنبه دیگر بحث مکمل بودن هست، یعنی در یک ارتباط یک فرد مکمل عاطفی، هیجانی برای فرد دیگر یا افراد دیگر هست و فرد دیگر و افراد دیگر هم مکملی هستند برای احساسات و هیجانات این فرد و طرف دیگر هم این رابطه‌ای پایدار و عرضم خدمتتون به این گونه نباشد که فرد در هر زمان و هر وقتی بخواهد این رو تغییر بده. وقتی که این خصوصیات رو داشته باشه در روانشناسی ازش تعبیر به دلبستگی میشه و دلبستگی در روانشناسی یک رابطه‌ای هستش که بهش میگن رابطه سالم، رابطه سلامت، رابطه‌ای که درش سلامت روان فرد، سلامت روان خودش، سلامت روان دیگری درش حفظ میشه. در جهت دیگر این مفهومی تحت عنوان وابستگی قرار گرفت. وابستگی امر مذمومیه در روانشناسی و در روابط اجتماعی. یعنی هر کسی در زندگی خودش وارد حیطه وابستگی شده باشه، هیجان از قبیل خشم، احساس گناه، اضطراب، نگرانی رو حتما تجربه کرده. حالا این وابستگی چیست؟ دقیقاً اون عناصری دلبستگی این چیزها رو نمیاره، بحث خشم و بحث نگرانی و بحث اضطراب و بحث اینا رو نمیاره. ببینید من بهتره براتون یه مثالی رو بزنم. ببینید استرس رو شما ببینید، مثلا امتحان، ما فردا امتحان داریم. اگر استرس نداشته باشیم برای فردا خودمون رو آماده نمی کنیم. پس یه استرسی نیاز هست، یه استرس سازنده، یه استرس سلامتگونه، یه استرس غیر بیمارگونه. اما از یک طرف شما کنید استرس بسیار زیاد داشته باشیم، ممکنه نمیتونه خودش آماده بکنه. پس ما در استرس ما یه استرس پوزیتیو داریم، یه استرس مثبت داریم. یعنی ما در رابطه دلبستگی یک مادر نسبت به فرزندش ممکن دلبسته باشه. خب این دلبستگی سبب این می شود که به واسطه عرضم خدمتتون نگرانی هایی که نسبت فرزندش داره و استرسی که ممکن است فرد داشته باشه، نوع مراقبتش، نوع تربیتش متفاوت باشه. اما یک مادری که حساب بکنید نسبت به تربیت فرزندش وابسته باشه، یعنی پر از استرس باشه، خب این مادر نمیتواند، فرزند بخواد به مدرسه برود، به کلاس قرآن برود، به هر جایی که بره تماما دلش پر از اضطراب باشه. هم خودش یک رفتار غیر سلامتگونه و بیمارگونه‌ای هست، هم در تعاملش با فرزندش دچار مشکل میشه. پس من نمیگم دلبستگی درش اضطراب و خشم و احساس گناه نیست، اما به صورت ببینید احساس گناه در یه حدی باید در ما باشه، ترس در یه حدی باید در ما باشه، نگرانی در یه حدی باید، خشم در یه حدی در ما باید باشه. این همینا مطلوب هست اما در یه حد مشخص، در حد مشخصی. اگه اجازه بفرمایید بیام برنامه رو ببینیم، برمیگردیم. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقفی میکنیم و برمیگردیم استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. ما در بخش اول صحبتمون پرداختیم به مفهوم وابستگی و دلبستگی و اهمیت این موضوع، دانستن در خصوص این موضوع. کجاها ما باید بدونیم جایز هست که دلبسته باشیم و اما در مورد وابستگی گفتیم کلاً مذموم هست. انسان اگر وابسته باشه به جایی، به چیزی، به کسی، به انسانی، وابستگی که به شدت بیمارگونه هست و مضر خواهد بود.
داشتیم در مفهوم وابستگی و دلبستگی میگفتیم، اگر در تکمیل همین صحبت رو بفرمایید. ببینید در بحث وابستگی شاید وجه اختلاف و تفاوتی که با احساس دلبستگی داره این هستش که در وابستگی افراد به جای احساس تعلق احساس مالکیت بهشون دست میده. در وابستگی یعنی طرف مقابل رو مالک خودش میدونه یا برعکس فرد مقابل رو مالک خودش میده. یعنی چه؟ یعنی هیجانات من، شادی من، غم من، هر چیزی که شما در عواطف و احساسات شما در ذهنتون بیارید تصور بکنید، وجودش و استمرارش گره خورده و مشروط هست به وجود طرف مقابل. این وجه اصلی اختلاف هست بین تعلق بین احساس وابستگی و دلبستگی. یعنی یک در دلبستگی تعلق وجود داره، در وابستگی تملک وجود داره و به سبب این احساس آرامش، احساس شعف و مکمل بودن از بین میره، چرا که دیگر بحث ملکیت هست، بحث تکمیل بودن درش نیست. اما اجازه بدید من خیلی وقتا میشنویم، حالا صحبت شما رو من صحبتتون رو قطع میکنم ببخشید، خیلی موقعا میشنویم یک انسانی به دیگری میگه من بدون شما هیچم، من بدون فلان هیچ، حالا به بچهش میگه یا به شوهرش میگه یا به زنش میگه یا به دوستش میگه یا به معشوقش میگه، فرق نمیکنه. کسی به دیگری میگه من بدون شما هیچم و در دلش هم همین تصور رو داره، چنان وابسته هست. یا آیا این اصلا از وابستگی است یا از دلبستگی؟ ببینید اگر که یک فردی همچین اعتقادی رو داشته باشه، همچین احساسی رو تجربه بکنه که بدون فرد دیگری امکان استمرار حیاتش یا امکان استمرار شادابیش، خوشحالیش استمرار نداره، خب به نحوی وارد حیطه وابستگی شده. اما از طرف دیگر اگر که همراه با هیجانات، من روی این تاکید دارم میکنم، اگر این احساسی که این فرد داره در زمانی که یه وقت هست یک زن و شوهر، واقعا یک خانم به یک آقا، یا آقا به یک خانم میگه که من بدون تو حیاتم احساس میکنم نمیتونم بعد از تو زنده باشم. اما اگر در زمان من تأکیدی که دارم، اگر در زمانی که الان با هم دارن زندگی میکنن یکی از این دو طرف، یعنی اون خانم یا آقایی که این حرف رو داره میزنه، همون زمان احساس خشم، اضطراب، احساس از دست دادن اون فرد، احساس این که ممکنه هر لحظه اون فرد از بین بره، بمیره یا از هم جدا بشن، این احساسا رو داشته باشه، یعنی وارد اون وابستگی بیمارگونه شده. اما نه، در دلبستگی هم اتفاقا یکی از وجه اصلی فرق وابستگی و دلبستگی در این هست، در دلبستگی فرد نمیتواند رابطه رو به پایان برسونه و اساساً در تمام روابط انسانی روابطی باقی خواهد ماند و باقی میماند که دلبسته بشه. روابطی که بر این مبنا باشه، وابسته باشه، افراد جایگزین میکنن. یک احساس وسواسگونه، یک احساس خشم، احساس اضطراب رو تجربه میکنه، یکی دیگر رو پیدا کرد این رو رها میکنه میره اونو میاره. دقیقاً. میدونید چرا که خود فرد، این فرد هستش که خصلت وابسته شدن رو داره. انگار یک فضایی در قلبش وجود داره، یک فضایی در دلش قرار داره که محتاج هست که این فضا پر بشه. یک فردی باید در اینجا قرار بگیره. نه در از این جهت من باز تاکید میکنم در دلبستگی تعلق مثل اینکه یه زمانی مثل یه معتادی که تا حالا مثلا فرض کن تریاک مصرف کرده، الان دیگه هروئین رو جاش میذاره. دقیقاً. یعنی یک فضایی هستش که فرد باید در اون فضا استمرار بکنه کارش رو. اما در دلبستگی فرد احساس تعلق به دیگری داره، تکمیل کننده همدیگر هستن، احساس آرامش هست، احساس شعف هست، حتی اگه ممکنه همدیگر رو هم نبینن، اما این تعلق خاطر داشتن به یکدیگر سبب آرامش و شعف میشه. من روی این دوتا اصطلاح بیشتر تاکید میکنم، چرا که تعلق داشتن و آرامش و شعف داشتن لازمه دلبستگی است و از اون طرف خشم و اضطراب و نگرانی. میگفت که وابستگی برای در یک جمله کوتاه این رو گفت، نمیدونم چقدر درست است این، که وابستگی یعنی بهت نیاز دارم، وابسته به تو هم یعنی بهت نیاز دارم، دلبسته تو هم یعنی مشتاق تو هستم، مشتاق دیدارت هستم. دقیقاً همینطوره. میدونید چرا استاد زهراوی؟ در وابستگی فرد احساس نیاز دارد به طرف مقابل،
در وابستگی به تعبیری، حالا شما مثال مواد مخدر رو به همین نحو است. یعنی فرد برای کاهش اون فشار آلام فیزیولوژی خودش نیازمند به یک ماده هست. یک فرد برای کاهش احساس بی‌اعتمادی که در کودکی، مثلا در بحث دلبستگی وارد خواهم شد، در کودکی تجربه‌ای که داشته از احساس بی‌اعتمادی که در رابطه مراقب مادر، حالا کسی که از بچه مراقبت می‌کرده، درش رخ داده، در بزرگسالی، در دوران نوجوانی، جوانی و بزرگسالی تا آخر عمر به دنبال حل اون نااعتمادی هستش که در دوران کودکی بوده و به دنبال یک دوایی هستش که اون رو به یک نحوی خودش رو آرام بکنه. اگر اجازه بدید وارد بحث دلبستگی بشیم. اگرچه من می‌خواستم داشتید اشاره می‌کردی به تفاوت‌ها. بله. تفاوت‌ها رو تکمیل کردیم. دیگر هست موارد دیگری تکمیل کنیم تفاوت‌ها رو، چون مرتبط به مفهوم هست. ما باید بدونیم که کجاها دلبستگی هست، کجاها وابستگی است و همین تفاوت‌ها باعث میشه که ما بتونیم بشناسیم آیا اگر در زندگی خود ما وجود داره آیا وابسته هستیم یا دلبسته هستیم. و چون در ابتدا یک جمله کوتاهی رو فرمودید که و اون این که وابستگی کلا مذموم هست اما دلبستگی تا یه جایی درست و بعد از اون امکان داره وارد حیطه ممنوع بشیم. بله. ببینید وابستگی بیمارگونه هست. یعنی هر وقت انسان همه نوعش اشتباهه. ببینید هر وقت یک انسان، حالا وابستگی میدونید یک لفظ ممکنه در ذهن هر کسی یک معنایی داشته باشه، بهتره که این بیان بشه. هر وقت یک فردی، یعنی وابسته که من میگم بیمارگونه هست، یعنی این که فرد احساس بکنه عواطف، هیجانات و احساساتش مالک داره، یک مالکش کسی دیگریه و تمام هیجاناتش، عواطفش و احساساتش مشروط هست به وجود این هیجانات و احساسات در طرف دیگری. این بیمارگونه است. یعنی این فرد سلامت روان نداره یا اگر در خودش همچین احساس نیازی رو داره، سلامت روانش به هم میخوره و وارد حیطه بیماری میشه. این یک طرف قضیه است. اما در طرف دیگر دلبستگی اول از همه سبب پایداری یک رابطه است. از اون طرف وابستگی پایدار نیست. هر لحظه یک فرد میتونه رابطهش رو به هم بزنه و رابطه جدیدی رو آغاز بکنه. مطلب دیگر این هستش که در دلبستگی احساس تعلق وجود داره. یعنی فرد در عواطف و احساساتش احساس نمیکنه کسی مالکش هست یا احساس نمیکنه من مالک عواطف و احساسات کسی دیگری هستم، بلکه همدیگر رو مکمل میدونن. یا به تعبیر دیگر در دلبستگی دیگر خواهی وجود داره، در وابستگی خودخواهی وجود داره. طرف مقابل رو برای هیجانات خوشایند خودش میخواهد. در دلبستگی میخواهد طرف دیگر به آرامش، به همراه با دیگری به آرامش برسه. خیلی موضوع حساسی هست و ریز هست. آیا کسی میتونه، بحث من این چون نکات رو فرمودی، کسی میتونه در این حالی که دلبسته کسی است وابسته به یکی دیگه هم باشه؟ بله، امکانش هست. یعنی یک فرد میتواند در ببینید بحث دلبستگی وابستگی روابط انسانی هست. ما روابط انسانیمون از با پدرمون، با مادرمون، با همسرمون، با همکارمون، همسایه‌مون، هر فردی که ما یک ارتباطی رو با او برقرار میکنیم در این چارچوب میگنجه. یک فرد میتونه با مادر و پدرش دلبسته باشه، به همسرش وابسته باشه. میتونه یک فردی نسبت به فرزندش وابسته بشه، به همسرش دلبسته بشه. من فکر میکنم یک تئوری وجود داره در روانشناسی، تئوری استرنبرگ، مثلث عشق. حالا نمیدونم اگه فرصت بشه در این برنامه، ولی فکر یک مقدار از بحث جدا میشیم، ولی در آینده انشالله اگه در زمان دیگری من وارد این بحث خواهم شد. اما پس یک فرد در آن واحد هم میتواند وابسته بشود، هم دلبسته. اما در دلبستگی خودشکوفایی وجود داره. یعنی یک فردی که به یک فرد دیگری دلبسته هست، در این رابطه خودشکوفایی وجود داره، رشد و نمو وجود داره. در وابستگی خشم، اضطراب، نگرانی و احساس گناه، این 4 هیجان رو همه درش تجربه میکنن. این تفاوت‌هایی هستش که به طور کلی بین دلبستگی و وابستگی میتونیم
بر بشماریم. بله. حالا این نکته رو اشاره کردی، ولی خیلی مواقع هست پیش میاد، یعنی موضوعی مثلا حالا به این من مثال این عرض کنم، حالا زن و شوهری که همدیگر رو دوست دارن، به حد عشق هم دیگر رو دوست دارن، یا دختر و پسری به همین شیوه، ولی کجاش بفهمن که وابسته هستن یا دلبسته هستن؟ جناب علی، اون اشاراتی که فرمودید بحث اینه که آیا نگران باش، نگرانی، اضطراب، عصبانیت، خب امکان داره که اگر حالا بیشتر در مردها شاید این بروز میکنه، این مرد نگرانش این میشه که خانمش کجا میره، چه کارایی میکنه، نگران میشه از اینکه به تنهایی مثلا جایی بره، عصبانی میشه اگر مثلا فرض کنیم بها بده به یه مرد دیگه ای به هر شیوه، حالا این برداشت درست داشته باشه یا غلط. آیا اینها وابستگی است یا دلبستگی؟ ببینید، من به طور کلی مواردی که شما برشمردید رو از دلبستگی و وابستگی جدا میدونم. در دلبستگی یعنی ما اگه وارد حیطه زن و شوهر بشیم، یعنی رابطه‌ای که بین یک خانم و یک آقا با تعهدی به عنوان یک زندگی مشترک صورت میگیره و در کنار این در حقوق و واجباتی است. بله، و فضاهای فکری و یک سری نقش‌هایی به عنوان مرد، به عنوان خانم در این خانه هست. من در این چارچوب خانواده وابستگی و دلبستگی وجود داره. اما اینکه بر فرض مثال یک آقا از اینکه خانومش مثلا نگران این باشد که الان در این زمان که من پیش همسرم نیستم، همسرم داره چه کاری انجام میده، ما نمیتونیم این رو الزاماً وارد حیطه وابستگی بکنیم، بلکه ممکن وارد حیطه‌های اضطرابی بکنیم. یعنی یک فرد، یک موضوع دیگری هست. یعنی به طور قطع نمیتونیم بگیم که این مرد یا این خانم وارد حیطه وابستگی شده، بلکه ممکنه که یک فردی همراه با دلبستگی آیتم های دیگری رو هم در کنار این داشته باشه، که بر فرض مثال ممکنه یک فردی وسواس فکری داشته باشه، یعنی دلبسته به همسرش باشه ولی در حین این دلبستگی وسواس فکری داشته باشه، و خب وسواس فکری خب ممکنه یک احساس شکگونه و زنگونه نسبت به همسرش پیدا بکنه. ممکنه دلبستگی درش باشه، من تاکید می‌کنم دلبستگی باشه، اما اگر حالت وسواسی همراه با وابستگی بشه، این زندگی پایان، یعنی زندگی خوشایندی نخواهد بود. در وابستگی اگر به این شیوهی که هست، حالا در دلبستگی نیاز هست، در دلبستگی آیا دو طرف یا یک طرف هم میشه؟ یک طرف به دیگری دلبسته است، دو طرف مقابل نیست. اشاره دیگری هم کردید که دلبستگی صمیمیت میاره، وابستگی تملک میاره، طرف احساس میکنه یا مالک طرف مقابلش هست یا مملوکش هست. دقیقاً. ببینید، دقیقاً دو نفر در دلبستگی مکمل همدیگه هستن. در مثلا تعریفش خدمتتون عرض کردم، مکمل بوده یعنی در دلبستگی دو نفر نسبت به، اگه یک نفر وابسته به طرف دیگه بشه بهش دیگه دلبستگی نمیگوین، این رابطه خراب میشه. در دلبستگی دو نفر که در فضای فکری همگون با یکدیگر هستن، تجربه های هیجانی گذشته همگون با یکدیگر رو دارن و هدف های همگون با یکدیگر رو دارن، دو طرف مکمل عاطفی و هیجانی و احساسی یکدیگر میشن. این دلبستگی. اما در وابستگی نه. در وابستگی حتی اگر یک طرف رابطه دلبستگی داشته باشه، یک طرف وابسته بشه، این رابطه پایدار نخواهد بود. رابطه‌ای مفید هست، رابطه‌ای مستمر هست، رابطه‌ای پایدار هست که دو طرف مکمل عاطفی یکدیگر باشن، نه احساس تملک یا مالکیت از یک طرف باشه یا محبت مشروط باشه، چون در وابستگی محبت گرفتن و محبت دادن مشروط بحث میشه. من یک چیزی جای خوندم میگه دلبستگی به شخص استقلال میده، وابستگی آزادی رو از شخص میگیره. شرح این موضوع رو بعد از میان برنامه از جناب علی میخوام. بینندگان عزیز با ما بمونید، بعد از میان برنامه برمیگردیم و باز هم در مورد این موضوع که بسیار مهم و حساس است. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز.
ما در دو بخش از صحبتمون پرداختیم به مفهوم وابستگی و دلبستگی و تفاوت این دو با هم دیگه. تفاوت ها رو گفتیم و با تفصیل بیشتر سوال هایی که پیش اومد. سوالی که از جناب عالی کردم این بود که آیا این هست، میگن، نمیدونم این رو جناب عالی شرح بدید، میگن دلبستگی استقلال میاره، وابستگی آزادی رو سلب میکنه، اسارت میاره. دقیقاً. وابستگی این رو چطوری میشه در مفهوم روابط انسان ها، نه اشیا؟ بله، ببینید در دلبستگی دو نفر هیجاناتشون، عواطفشون، شادیشون، غمشون، احساس موفقیت، احساس ناکامی، هر آنچه که در حیطه عواطف و احساسات رخ خواهد داد در کنار یکدیگر هستند و دیگری رو مکمل میکنه. یعنی یک طرف هیجانات طرف مقابل رو درک میکنه، حس میکنه طرف مقابل رو و همگون با اون خودش رو میکنه. در بحث وابستگی یک طرف هیجاناتی رو تجربه میکنه ولی این هیجاناتی که تجربه کرد مشروط بر این هستش که طرف دیگر هم این هیجانات رو داشته باشه. در دلبستگی یک فرد مثلا در یک امتحانی قبول میشه، طرف دیگر احساس شادی بهش دست میده همونگونه که اون هم احساس شادی بهش دست داد. اما در وابستگی اینطور نیست. در وابستگی میگوید که اگر که من شاد هستم، اگر که من غمگین هستم، دقیقاً عین همین رو باید او هم همراه من داشته باشه. در این دوتا با همدیگه یک تفاوت فاصله عمیقی وجود داره. از این جهت در دلبستگی دو نفر همپوش یکدیگر هستند، همدیگر رو عرضم به خدمتتون سبب ارتفاع و شعله‌ور شدن هیجانات مثبت و خاموش شدن هیجانات منفی میکنه. اما در بحث وابستگی اینطور نیست. بله. در بحث وابستگی فرد در هیجانات و عواطفش خودش رو ملزم و مشروط به دیگری میدونه. این از این جهت هستش که و وقتی که یک فردی در عواطف خودش رو ملزم به دیگری دونست، وارد حیطه اسارت میشه. یعنی من به شرطی میتوانم خوشحال باشم که دیگری باشد و دیگری هم عین همین رو تجربه بکنه و اساسا همچین چیزی امکان نیست که در یک روابط انسانی همچین چیزی رخ بده. یا باید همیشه اون رو تایید کنه. بله. یعنی اگه تایید نکنه دقیقاً. پس در نتیجه چیز بدی، اتفاق بدی افتاده. حتما باید طرف مقابل اون رو تایید بکنه و از یک طرف هم یک آیتم دیگری هستش که قدرت نگفتن، یعنی قدرت ریجکت کردن، قدرت رد کردن خواسته های طرف مقابل رو هم از فرد گرفته میشه. یعنی در رضایت فرد در گروه عرضم به خدمتتون تایید طرف مقابل هست و اگر طرف مقابل هم از او چیزی بخواهد این فرد قدرت نگفتن ندارد. یعنی این یک بحث دیگری که در این مسئله پیش میاد احساس ترس از تنهایی هستش که در فرد وابسته وجود داره. یعنی وقتی یک فردی داره وارد حیطه وابستگی میشه، یک ترسی از تنها ماندن و یک ترسی از عرضم به خدمتتون تنها بودن با خودش هم تجربه میکنه. همراه میشه با ترس از نگفتن و رد کردن و خوشحالی من و سرآمدی من هم متوقف هست بر تایید طرف مقابلی. پس در وارد در حیطه وابستگی و اسارت میشه. یه چیزی رو اشاره فرمودید در بخش دوم صحبتامون در بحث تفاوت‌ها که اشاره کردید به اینکه تفاوت وابستگی و دلبستگی اینه که اشاره فرمودید که اینا مکمل همدیگه هستند. در دلبستگی همدیگه رو تکمیل میکنند. آیا برای اینکه انسان این گونه باشه باید حتما در امتداد همدیگه باشن این دوتا، در مورد خواسته هاشون، در مورد تمایلاتشون، در مورد حتی افکارشون، یا اینکه نه باید میشه دوتا انسان با دوتا طرز تفکر مختلف، با دوتا تمایلات مختلف ولی دلبسته همدیگه بشن؟ نه، امکانش نیست. در دلبستگی یکی از مهمترین آیتم هایی که سبب میشه یک رابطه به دلبستگی برسه این هستش که دو نفر باورهای مشترک، تجربیات هیجانی گذشته مشترک و اهداف مشترکی داشته باشند. اگر یکی از این آیتم ها رو در یک رابطه وجود نداشته باشه وارد وابستگی میشه
پس ضروری هستش که باورهای مشترک، یا بهتر باورها رو بگم نگرش‌های مشترک، تجربیات هیجانی مشترک در گذشته و اهداف هیجانی که نسبت به آینده دارن مشترک باشه. اگه اینطور نباشه فضای دلبستگی ایجاد نمیشه. خیلی جالبیه، یعنی مخصوصا در مورد دختر و پسرهایی که رو به ازدواج هستن برای انتخاب شریک زندگیشون که فاصله ها اینقدر زیاد نباشه، بلکه تناغمی و هم آهنگ بودن در نوع نگرششون به زندگیشون، به روابطشون، به حتی امکان داره نوع شغل و نوع، حالا مثلا مثال عرض میکنم، میبینی یک دختری یا یک پسری تمایل داره، مثلا فرض میکنم تمایل داره به اینکه به عکاسی، به نقاشی، به نویسندگی، به خوانندگی و در مقابل هم طرف مقابل باز هم در این حیطه باشه، دلبستگی ایجاد میشه. یا نه باید اون بره سمت سوی دیگری، اصلا با این چیزایی که ایشون داره میل بهش داره و لذت میبره و استراحت و راحت نفسیشو در این میبینه، ایشون برعکس این رو اصلا به عنوان کار بیهوده‌ای میگماره. بله ببینید، حالا شاید مثلا اگر بر این صورت که یک نفر مثلا به نقاشی علاقه داره، طرف دیگر هم به نقاشی علاقه داشته باشه، به بحث دیگه ای از هنر، یعنی همین قصدم هست، یک فرد یعنی وارد هوش هیجانی میشه، یعنی هیجاناتی به فرض مثال یک فردی که هنرمند هست یا هنر دوست هست، نوع نگاهش، نوع نگرشش نسبت به دنیا متفاوت هست با کسی که هنرمند نیست و هنر دوست نیست. از اون جهت گفتم که نگرش باید یکی باشه. نگرش ها یعنی نوع افق دیدها باید یکی باشه. مثلا یک فردی یا هنرمند یا هنر دوست، طرف دیگر اصلا به هنر علاقه ای نداره یا هنر رو اصلا براش ماهیت و ارجحیت قائل نیست. خب این دو نفر وارد حیطه دلبستگی سخت ممکنه بشن. اما اگر هم نگرش باشن، نگرش ها به هم نزدیک باشه، نوع سوگیری های عاطفی، نوع سوگیری ها و جهتگیری های هیجانی یکی باشه، خب این وارد حیطه دلبستگی میشن. پس نگرش ها باید همسو باشه. تجربیاتی که یک فرد در گذشته داره یک همگون باشه، شبیه به یکدیگر باشه. هیجانات عاطفی که یک فرد در گذشته داشته و اون هیجانات و اون چیزهایی که میخوان در آینده هم بهش برسن شبیه به هم، من نمیگم منطبق باشن، همسو باشه، سبب تسهیل در رابطه دلبستگی میشه. نمیخوام بریم وارد مبحث‌های جدیدتری بشیم چون احتمال داره در این بخش نرسیم تکمیل کنیم، ولی سوال اینجا مطرح میشه: چقدر نیاز هست به دلبستگی بین انسان‌ها برای یک زندگی خوب؟ چقدر به این نیازه و تا کجاها نیاز هست و بعد از اون تبدیل میشه به یه چیز مضر؟ ببینید، جواب این سوال شما رو دانشمندانی مثل جان بالبی و مازلو و دیگران این رو بیان کردن و اون این که اگر ما میخوایم یک زندگی رو شروع بکنیم، اگر میخوایم یک رابطه ای رو شروع بکنیم، اگه به دنبال این هستیم که یک رابطه پایدار باشه، باید وارد در حیطه دلبستگی بشیم. چرا؟ در انسان‌ها رابطه‌ای باقی میماند که دلبسته بشه و در انسان‌ها رابطه‌ای از بین میره که وابسته باشه. در وابستگی همراه با هیجانات منفیه، همراه با عصبانیت و خشم و احساس گناه هست، اضطراب هست، نگرانی هست. اما در دلبستگی آرامش هست، راحتی هست، شعف هست. پس اگه ما دنبال این هستیم که یک رابطه استمرار پیدا بکنه، بعد از ابتدا رابطه دلبسته ایجاد کنیم. رابطه فرزندی، یک فرزند با مادرش، رابطه دلبسته هست، رابطه که در خانواده هست، رابطه. چرا؟ ببینید، غالباً خانواده ها نگرششون یکیه، غالباً تجربه هیجانی یکی همه خانواده با هم دارن، غالباً اهداف یکی هست، تفاوت‌هایی وجود داره. درش ببینید سالها میگذرد، روابط پایدار هست. اما اگر که در یک رابطه ای که نگرش ها یکی نباشه یا بعداً نگرش ها تغییر پیدا بکنه، چون یک موزل دیگری هم هست، پایدار بودن، چون ما در تجربه خودمون حداقل این رو داریم و در گذشته اینطوری بوده. مردم در گذشته نمیدونستن که اصلا در میان شاید 1000 نفرم یک نفر بوده که
عاشق می شده و دلبسته کسی می شده. بقیه آدم های دیگه از روی عوامل دیگه انتخاب می‌کرده. یک کسی می‌خواست زن بگیره میرفتن برای زن میگرفتن می آوردن و این زندگی هم سالهای سال ادامه پیدا می‌کرده، شاید تا آخر عمرم با هم می بودن، در حالی که این دوتا اصلا هیچ نوع تناغمی با هم دیگه نداشتن. ولی دیگه خب عرف اقتضا می‌کرده، جامعه اقتضا می‌کرده، طلاق یک امر مذموم بوده، جدا شدن ها سخت بوده، زندگی ادامه پیدا می‌کرد. میدونید تمام پاسخ این سوال‌ها در نظریه‌ای هست، مال نظریه عشق استرنبرگ. ببینید، البته من این رو خدمتتون میگم، در گذشته پیچیدگی نقش‌ها و پیچیدگی نگرش‌ها نبوده. معمولاً کسانی که ازدواج می‌کردن در یک حیطه منطقه جغرافیایی با یک حیطه فرهنگی مساوی بوده. اهداف معمولاً یکی بوده. تجربه ها، مثل اینکه من خانواده رو برای شما مثال زدم، شاید 100 سال پیش، 50 سال پیش همه در یک منطقه جغرافی مثل یک خانواده بودن. یعنی همه تجربه های مشترک، همه اهداف مشترک دارن. در نتیجه یک مقدار تقابل رول و تقابل نقش ها کمتر بوده مثل الان، یا پیچیدگی نقش ها، یا عرضم خدمتتون جهتگیری بعضی وقتا 180 درجه نقش ها نبوده. در نتیجه خب استمرار از یک جهت نگرش ها یکی بوده. اما در این نظریه که اگه فرصت بشه بیان میکنم، 3 حیطه برای استمرار زندگی ما بحث روابط به طور عام میگیم دلبسته وابسته. 3 حیطه برای یک خانواده که اگه بخواد اصولش استمرار پیدا کنه وجود داره. اول، رکن اساسش احساس تعهده. همون که شما گفتید طلاق امر مذمومی هست و فشارهای اجتماعی بر اینکه طلاق در قاموس وجود نداره. مردم اصلا از اون متنفرن، نمیشه. بله. یکی احساس تعهد. پس فردی وقتی که ازدواج کرد، چه خانم چه آقا، متعهد هستن نسبت به همسر، نسبت به خانواده یکدیگر و نسبت به بچه‌ها. رکن دوم صمیمیت هست و رکن سوم احساس خاصی که بین زن و شوهر هست. اگر در یک خانواده این 3 اصل استمرار داشته باشه، اما بیسش و پایش باید احساس تعهد باشه، این خانواده استمرار پیدا میکنه. حتی اگه احساس صمیمیت از بین بره، باز تعهد چون وجود داره استمرار پیدا میکنه. اما اگر احساس بکنید، اگه احساس تند باشه، احساس خاصی که بین زن و شوهر هست باشه، به همراه صمیمیت باشه، میشه وابستگی، تعهد وجود نداره. اما احساس بکنید تعهد باشه، رابطه فقط جنسی وجود داشته باشه، این رابطه دلزده‌ای هست. یعنی 9 گونه ما روابط بین زن و شوهر رو داریم که بعدش در وارد حیطه دلبسته میشه و بعضی از وارد حیطه وابسته میشه. بعدش ما چون در رابطه دلبستگی هم رابطه دلبستگی مرضی هم داریم که ناایمن هست، که انشالله واردش خواهم شد انشالله در ادامه. ما 2 دقیقه تا پایان برنامه وقت داریم. بله. اگر خیلی موقع است که جوانا و دختر و پسرها در ابتدا اظهار عشق به همدیگه و دلبستگی به همدیگه میکنن، ولی یکیشون جا میزنه به خاطر اینکه بهتر از اون رو پیدا میکنه. خیلی کوتاه، آیا این وابستگی از دلبستگی است یا یک رابطه غلطی که شروع شده؟ وابستگی بوده. اگر که همراه با هیجانات تند بوده، صادق بوده، یعنی اگر که از ابتدا با صداقت رابطه شروع شده ولی بعد از یک مدتی فرد جایگزینی پیدا کرده، وارد حیطه وابستگی شده. چرا که در وابستگی جایگزینی هست. یعنی الان هم من خدمت همه عزیزانی که دارن میشنوند این برنامه رو و میبینند خدمتشون عرض میکنم، هر کس وارد حیطه وابستگی هست جایگزین خواهد کرد. یعنی این رابطه استمرار پیدا نخواهد کرد و یک فرد دیگری در اون مکان قرار خواهد گرفت، مخصوصا قبل از ازدواج. البته به شرطی که صداقت باشه. اما معمولا در روابطی که بین یک دختر یک پسر هست، به خاطر اون اصل تعهد که وجود نداره، درنچه استمرار پیدا نمیکنه. از این جهت هستش که ممکن هست به راحتی فرد دیگری جایگزین بشه، چون که اون اصل تعهد که از طرف اجتماع، یعنی فشاری که از نظر اجتماع و دین و باورهای اجتماعی هست که بر فرد ایجاد میشه وجود نداره. به سرعت فرد بسیار متشکرم جناب دکتر سید مهدی موسوی از اینکه حضور پیدا کردید و وقتتون رو در اختیار این برنامه گذاشتید. بسیار متشکرم. از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید بسیار متشکرم. تا برنامه دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.